بله، شما یک کتاب هست مرحوم اخوی اسدحسن نوشتن به نام کلمة الامام المهدی عجل الله فرجه الشریف و صلوات الله علیه. در اونجا مکرر غیر از توقیعات احادیث دیگه از حضرت نقل کردن. مثل معیار اعتبار احادیث دیگه. شکی نیست، چون شیخ مفید اونقدر جلیل القدره که احتمال دروغ درش نمیدیم، احتمال خطا هم از عدم خطاست.